برای سایز 38 تا 42 با 1.5 متر پارچه عرض 150 بدون الگو و به روشی خیلی آسان میتونین پیراهن رو برای خودتون بدوزین. اگه سایزت از 42 بیشتر بود 2.5 متر پارچه با عرض 110 لازم داریم. درود، به کانال آموزشی خیاطی من ثریا نادری خوش آمدید. اگه آموزش براتون مفید بود اونو لایک و نظرتون رو کامنت کنید. برای دریافت آموزش‌های بیشتر کانال را سابسکرایب کنید و زنگوله را هم انتخاب کنید تا برای دریافت آموزش‌های جدید پیغام دریافت کنید. به این شکلی که می‌بینید قطر پارچه رو با صابون خیاطی یا یک نوار مشخص و قیچی می‌کنیم. و هر دو برش رو برعکس هم از گوشه مثلث‌های به دست آمده روی هم تا میزنیم. اضافه یکی از این برش ها را قیچی میکنیم که بعداً برای آستین ازش استفاده میکنیم. روی دلای بسته پارچه قد پیراهن به اضافه 5 سانت و به اضافه زاپاس دوخت رو جدا میکنیم و علامت میزنیم. روی دلای باز قد پیراهن رو اندازه میزنم و علامت اونم میزنم. اختلاف این 5 سانت برای اینه که در وسط جلوی پیراهن کمی قد لباس رو بلندتر میخوایم. این خط که به دست میاد باید 1/2 سرشانه به سرشانه به اضافه 2 سانتی متر برای اضافه دوخت باشه که حدوداً میشه 1/2 38 تا 40 سانتی متر برای افرادی که سایز متوسط دارن. روی خط به دست آمده برای حلقه گردن پشت 8 تا 9 سانتی متر رو جدا میکنیم و علامت میزنیم. 3 سانتی متر هم روی دلای بسته پایین میایم و حلقه گردن پشت رو میکشیم. دوباره از دلای باز 3 سانتی متر پایین میایم و خط سرشانه رو میکشیم که میشه حدود 12 تا 14 سانتی متر به اضافه زاپاس دوخت و بعد سرشانه و حلقه گردن رو قیچی میکنیم. بعدش با استفاده از گونیا بلندی حلقه آستین رو مشخص میکنیم و روی دلای بسته در پایین پیراهن 2 سانتی متر پای لباس رو هلال میکنیم. حالا این قسمتی که بروش زدیم پشت پیراهن بود که این قسمت رو باید دوباره روی پارچه بعدی میذاریم و با استفاده از اون قسمت جلوی پیراهن رو هم بروش میزنیم. فقط تفاوتی که دارن حلقه گردن جلو 7 تا 8 سانتی متر باید گودتر باشه. حالا سرشانه رو هم قیچی میکنیم. بعدش هم باید حلقه آستین جلو رو قیچی بکنیم که حلقه آستین جلو 1 سانتی متر باید گودتر باشه. آستین رو هم که با توجه به اندازه حلقه آستین پیراهن و به قد دلخواه بروش میزنیم. اگه خواستین پیراهنتون بدون آستین باشه برای حلقه آستین سجاف تهیه بکنین یا از نوار اوریب استفاده کنین.
موقع دوخت اولین کاری که انجام میدیم دوخت سرشانه هاست. کار بعدی دور حلقه گردن را میتونیم یا سجاف بدوزیم یا اینکه از نوار اریب استفاده بکنیم که من نوار اریب دوختم. ابتدا دور تا دور یقه را نوار دوزی میکنیم، سپس اضافات دور حلقه گردن را چرت میزنیم و نوار اریب را تا میزنیم به داخل یقه و دور تا دور اونو دوخت میزنیم. کار بعدی دوخت خط پهلوهاست. و خط دوخت آستین را هم دوخت میزنیم. و در نهایت آستین را به لباس وصل می کنیم. معمولاً حلقه آستین را کمی از حلقه آستین لباس گشادتر می گیریم تا در تاج آستین کمی حالت خورد داشته باشه و ایستایی بهتری به آستین بده. به دلخواه میتونیم برای آستین مچی تهیه بکنیم یا حالت ساده داشته باشه که من مچی دوختم و مقداری هم آستین را در مچ آزادتر گرفتم تا در مچ چینهای ریزی داشته باشم. این هم پیراهن آماده شده. اگه از آموزش خوشتون اومده لطفاً اونو لایک کنین و نظراتتون رو کامنت کنید.